ارسلان بس کن. بیا تو. چی شده؟ این شاهزاده‌مو چرا گریه میکنه؟ نخوابیده؟ نه. حالش که خوبه؟ بله. بدش به من. عزیزم دیگه یواش یواش منو هم میشناسه. همین که بغلم اومد ساکت شد. چی شده تارا جان؟ ببینم تو حالت خوبه؟ بله. تو میدونی که همیشه میتونی با هم حرف بزنی. لازم نیست از چیزی بترسی. من میخوام از اینجا برم. کجا میری؟ نمیدونم کجا برم، اما فقط یه خواهر داشتم، اونم دوباره برگشت و فامیل دیگه ای هم ندارم. اما شما حتما یه مؤسسه چیزی میشناسید که اونجا زنای بی‌پناهی مثل من برن زندگی کنن. با اونجا موندن من هیچ اعتراضی نمیتونه بکنه و مشکل محرم و نامحرمیت هم نیست. و شما لطفاً یه جایی رو به هم بگید، جایی که من و ارسلان بتونیم با آرامش اونجا زندگی کنیم. راستش خیلی جاها رو میشناسم که زنهای بی‌پناه اونجا زندگی میکنن، اما تارا جان تو بی‌پناه نیستی. من و مادر کنارت هستیم. این خونه همونقدر که برای منه برای آرمانم هست. پس با همین حق تو هم میتونی اینجا راحت زندگی کنی. اما این مردم مهم نیستن، چون کارشون حرف در آوردنه و اینکه اونا چه فکری میکنن و ولش کن. ما نمیتونیم با فکر کردن به مردم زندگیمون رو ادامه بدیم و باور کن تا چند روز دیگه همه چیزو فراموش میکنن. واسه همین راحت باش و با آرامش اینجا زندگی کن. باشه؟ ببین دخترم، من و پسرم ناچار و مجبور نیستیم که با شنیدن حرفای مردم تو رو از خونه بیرون کنیم. تو هم به هیچ وجه نیاز نیست نگران باشی. من و فرهان هستیم، حواسمون به همه چی هست. تو فقط مواظب پسرت باش. خانم بزرگ، وسایل آشپزخونه تموم شده. خب برو بخر. حتی یه کاری کن، خانم کوچیکم با خودت ببر. اما مادر جون آخه من چی کار کنم؟ هیچ کاری نکن، فقط وسایل رو بخر. این حواسش پرته، یه چیزی میگم یه چیز دیگه میخره. اگه تو بری من خیالم راحت تر میشه. مادر جون ارسلان خیلی وقته که خوابه، اگه من برم و بیدار بشه ممکنه خیلی اذیتتون بکنه. اون تفلک به هیچ وجه اذیتم نمیکنه. تو بهونه نیار و باهاش برو خرید. برو درو باز کن، حتما یکی از همسایه هاست. ببرشون پذیرایی. تا اون موقع تارا میره حاضر میشه. برو. چشم خانم جان. تارا دخترم، تو با خیال راحت برو. نگران ارسلان نباش، من مراقبشم. باشه؟ این روزا این همسایه ها خیلی نگران آبروی خونمون هستن.
بزن. چرا من بهت زنگ زدم؟ من همین جوریشم حوصله ندارم. برای هر حرفی که زنگ زدی واضح بگو. دختر، به خاطر اون کسی که انقدر بی‌حوصله‌ای الان روبروی من وایستاده. نکنه تارا روبروت وایستاده؟ آره دیگه. در ضمن این دختره چقدر چش سفیده. با وجود اون همه حرف شنیدن بازم از خونه اومده بیرون. ایرم تو باید این کارو بکنی. اونو انقدر تحقیر کن که حتی نتونه سرشو از خجالت بالا بیاره. من الان تو کوچه نه، بلکه تو سوپرمارکتم. دور و برم هم آدمای زیادی هستن. این که خیلی عالی شد. فرصتی بهتر از این نیست. اونقدر بهش تیکه بنداز و حرفای زشت بزن که قبل از بیرون شدن از خونه 10,000 بار فکر کنه. نگران نباش. این خواسته تو رو خیلی خوب میتونم به جا بیارم. تازه از دیشب بهم بدهکاره. برای تسویه حساب فرصتی بهتر از این نمیتونم گیر بیارم. این شد حرف حساب. باشه، بعدم با حرف میزنم. رعنا چقدر مونده؟ عجله کن، حتما ارسلان خیلی مادرجون رو اذیت کرده. خانم جان تموم شد. هرچی نیاز بود خریدی؟ بریم خانم جان، اینا رو حساب کنیم. تو چه جور زنی هستی؟ آبروی شوهرت رو حفظ نکردی و با داداشش روی هم ریختی؟ بیچاره شوهرت. اون بیچاره فکر میکرد که زنش باهاش صادقه. راستی تو هیچ وقت نترسیدی؟ در واقع شما باید بترسین آبجیرم. به زن داداش داری تهمت میزنی ها. تهمت نیست بلکه واقعیته. زرین با چشای خودش اینو با داداش فرهان دیده. زرین شاید اون لحظاتی هستش که تو اونو پیش داداش فرهان آدم بدی کردی. نه اینطور نیست ایرم. چرا همچین زنی را تو خونشون نگه داشتن؟ هرچی زودتر باید از خونشون بیرون بندازنش. نه بیچاره ها نمیتونن از خونه بندازنش بیرون، چون داداش فرهانو خیلی خوب توی مشتش گرفته. اینجور زنها کارشون همینه. زن داداش